توی این آزمایش میخوایم نحوه اتصال نرم افزار فکتوری آیو به درایو سینامیکس وی20 رو از طریق PLC لوگو بررسی بکنیم. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید من الان 3 تا کلید اینجا در نظر گرفتم که به من 3 تا رفرنس سرعت میتونه بده، سرعت 10 هرتز، 15 هرتز و 25 هرتز که اینا میتونن با هم دیگه جمع بشن. به عنوان مثال من الان سرعت رو میارم روی 10 هرتز، 2 تا کلید رو قطع کردم، یک کلید رو گذاشتم سرعت رو 10 هرتز و همونطور که ملاحظه می‌فرمایید سرعت خط من کم شد. الان سرعت رو 15 هرتز دیگه بهش اضافه میکنم، سرعت میره رو 25 هرتز. توی درایو هم اگر مشخص بشه سرعت رو 25 هرتز هستش و اینجا نمایشگرم 25 هرتز نشون میده. الان من سرعت رو 25 هرتز دیگه هم بهش اضافه میکنم، سرعت رو 50 هرتز. درایو من هم اینجا 50 هرتز رو نشون میده و همونطور که ملاحظه می‌فرمایید سرعت کانوایر من هم اینجا داره بیشتر میشه. یک سنسوری هم اینجا در نظر گرفته شده برای شمارش تعداد قطعاتی که اینجا داره عبور میکنه که من اینجا تعداد قطعات رو که از جلوی خط داره عبور میکنه اینجا شمارش میکنم. اینجا هم که فرکانس کاری رو نشون میدم، با سرعت رو تغییر میدم و سرعت کانوایر هم همونطور که ملاحظه می‌فرمایید تغییر میکنه. بریم ببینیم چجوری باید این کار رو انجام بدیم، چه تنظیماتی باید انجام بدیم توی درایو، نرم افزار PLC لوگو سابس کامفورت و نرم افزار فکتوری آیو. خب ما اولین کاری که میکنیم باید تنظیمات رو توی درایو انجام بدیم. من از کانکشن مایکرو 3 استفاده کردم. دلیلش هم اینه که این کانکشن مایکرو به من این امکان رو میده که با 3 تا ورودی دیجیتال برای کنترل سرعت و یک ورودی دیجیتال برای فرمان آن آف بتونم درایوم رو کنترل بکنم. به این ترتیب که اگر من ورودی دیجیتال اینپوت یکم رو وصل کنم به 24 ولت موتور من آن میشه و اگر قطعش کنم موتور من آف میشه. اگر دیجیتال اینپوت 2 رو 1 کنم اسپید لو میاد و اگر 0 کنم اسپید لو خارج میشه. 3 مقدار اسپید یا سرعتی که به صورت پیش‌فرض تنظیم شده رو ما میتونیم توی پارامترهای شماره 1001, 1002 و 1003 از درایو تنظیم بکنیم. این پارامترها به صورت پیش‌فرض روی 10, 15 و 25 هرتز قرار داده شدن. حالا اگر من این رو وصل کنم فرکانس 10 هرتز قرار میگیره، ورودی دوم 10 به علاوه 15 و اگر سومی رو هم وصل کنم 10 به علاوه 15 به علاوه 25 یا 50 هرتز به عنوان فرکانس مرجع درایو تنظیم میشه. خب این میشه نحوه تنظیم پارامترهای درایو و این رو ما برای اینکه بتونیم به نرم افزار فکتوری آیو متصلش کنیم این 4 تا ورودی رو که برای درایو هست از 4 تا خروجی PLC اتصال میگیریم، یعنی Q1, Q2, Q3 و Q4 رو من استفاده میکنم برای کنترل ورودی های دیجیتال PLC، ورودی های دیجیتال درایو که این فرمان ها از نرم افزار فکتوری آیو میاد. بریم سراغ قسمت بعد، نرم افزار فکتوری آیو و تنظیماتی که اونجا ما باید انجام بدیم. توی قسمت وایرینگ و سیمبندی من اومدم این کار رو انجام دادم. Q1 رو یک سرش رو به 24 ولت وصل کردم و سر دیگه Q1 اومده به دیجیتال اینپوت 1. به همین ترتیب Q2, Q3 و Q4 یک سرشون به 24 ولت وصل شده و سر دوم Q2 دیجیتال اینپوت 2 برای اسپید لو، Q3 به دیجیتال اینپوت 3 برای اسپید میدل و Q4 به دیجیتال اینپوت شماره 4 برای اسپید های. پس این هم خروجی های PLC و نحوه وصل شدنش به اینورتر هستش. فقط یک نکته رو حتما باید اینجا بهش توجه داشته باشیم. این ورودی هایی که اینجا میاد باید نسبت به یک مرجع زمین باشه، یعنی حتما باید 24 که من از اینجا گرفتم 0 ولت یا زمین مدار هم به زمین اینورتر بیاد که بتونه سطح لاجیک 0 و 24 رو تشخیص بده. نکته باید بیشتر توجه داشته باشیم.
توی نرم افزار فکتوریال و سناریویی که ما در نظر گرفتیم یه کانوایر 6 متری هستش، یه دونه امیتر تو این قسمت در نظر گرفتیم که بهش گفتیم چه قطعاتی رو داخل خط ما بده. تنظیماتی که من اینجا انجام دادم باکس های با اندازه متوسط رو توی خط امیت میکنه. کاری که ما اینجا انجام دادیم برای اینکه بتونیم سرعت رو کنترل بکنیم، یعنی سرعت حرکت موتوری که توی این کانوایر هست به این شکل با سرعت درایو ما مچ باشه، من اومدم این رو قسمت کانفیگوریشن رو آنالوگ تنظیم کردم. یعنی چی؟ یعنی ولتاژ منهای 10 ولت تا 10 ولت رو اگر بگیره میتونه سرعت خط رو از منفی 50 تا مثبت 50 تغییر بده. و چون ما اینجا سرعت منفی یعنی جهت کانوایر ما رو به چپ حرکت نمیکنه، فقط 0 تا 10 ولت رو براش میسازیم و بهش بدیم. بنابراین ولتاژ 0 تا 10 ولتی که من به این کانوایر میدم معادل سرعت 0 تا 50 هرتز است. تو این قسمت یک سنسور من قرار دادم که قطعات من رو دیتکت میکنه، یک سطح شیب دار برای اینکه حرکت بکنه و یک ریمووری هم اینجا گذاشتم که قطعاتی که اینجا میاد انباشته نشه. توی تابلویی که اینجا تعریف کردیم، توی این تابلو من برام جلوتر که مشخص باشه، دو تا نمایشگر داریم. یه نمایشگر کانتر من هستش که تعداد قطعاتی که رد میشه رو نشون میده چه تعداد قطعی رد شده. یه دونه هم مقدار سرعت رو من نشون میده که میتونه 10 15 25 یا ترکیبی از اینها باشه. 3 تا کلید اینجا من در نظر گرفتم که این کلیدها 0 و 1 هستن. من میتونم اسپید لو رو 0 کنم یا اسپید لو رو 1 بکنم. با 0 و 1 کردن اون دیجیتال اینپوتی که قراره به اینورتر بره 0 و 1 میشه. همین کار رو برای اسپید در واقع میدل انجام دادیم و همین کار رو برای اسپید های. پس این 3 تا برای کنترل سرعت هستن. تو قسمت پایین 3 تا کلید در نظر گرفتیم، پوش باتن هستن. این کلید برای استارت کردن خط، برای استاپ کردن خط و اینم برای ریست کردن مقدار شمارنده است. اینم ترکیبی هستش که در نظر گرفتیم. بریم تو قسمت کانفیگوریشن یا پیکربندی خود پارامترهای مربوط به PLC و نرم افزار فکتوریال. همونطور که ملاحظه فرمایید من از حافظه‌های سری V از V00 استفاده کردم تا V05، به همین ترتیب از V07 تا V12. سرعت لو اسپید وصل شده به V00، آنش وصل شده به V00، آفش وصل شده به V00. به همین ترتیب برای میدل و های این کار انجام دادیم. کلید استارت به V10، کلید استاپ به V11، کلید ریست به V12 و سنسور هم به V07 وصل شده. توی خروجی ها ما یه استک باری هم من اینجا فراموش کردم بگم، یه استک باری هم اینجا هست. اگر سرعت برای نمایش دادنی که من کدوم یک از سرعتان فعال، سرعت پایین، متوسط و بالا، هر کدوم از اینا لامپ هاشون روشن میشه به تناسب اون. پس ما اینجا تو خروجی ها Q2, Q3 و Q4 رو به استک لایت 1 تا استک لایت سومی که همون قرمزه متصل کردیم. برای اینکه من بتونم مقدار فرکانس رو نمایش بدم، پارامتر VW4 یعنی ورد VW4 رو استفاده کردیم برای اینکه فرکانس رو نشون بدیم و برای اینکه کانوایرمون رو بتونیم سرعتش رو کنترل بکنیم از VW6 استفاده کردیم که سرعت کانوایر رو بین 0 تا 10 باش تغییر میدیم. VW8 رو هم برای کانتر یا همون مقدار نمایش تعداد قطعاتی که تو خط رد میشه در نظر گرفت. پس این میشه کل کارهایی که من باید انجام بدم برای تنظیمات هر کدوم از این کلیدها، موتور و نمایشگرهایی که اینجا داره. بریم برنامه رو هم توی نرم افزار برنامه‌ای که برای PLC نوشته رو تو نرم افزار لوگو سافت کامفورت بررسی کنیم، ببینیم چه کارهایی رو اونجا انجام دادیم.
خب توی نرم افزار لوگو سافت کامفورت من برای 2 تا دکمه استارت و استاپ در نظر گرفته بودم که همونطور که اینجا ملاحظه می‌فرمایید، اینجا یه بار دیگه ببینیم استارت و استاپ به V1 0 و V1 1 وصل شده. خب اینجا چون استاپ تو حالت NC نورمال کلوز هست، من یه دونه نات هم اینجا گذاشتم، یه بلوک ست ریست استفاده کردم که Q1 رو 1 میکنه یا 0 میکنه. یه دونه هم آنالوگ مالتیپلکسر گذاشتم که الان گفتم اگر 0 بودم اینجا 0 رو تو خروجی بفرسته، پس این در حالت استاپ اینجا 0 میفرسته. تو قسمت دوم اگر لو اسپید یعنی دکمه دوم، یعنی این دکمه توی اینجا این دکمه، این کلیدی که اینجا سویچی که اینجا 0 و 1 میشه، اگر این رو من 1 و 0 بکنم، اتفاقی که اینجا میفته اگر 1 بکنم میگم با این S1 S2 که اینجا تنظیم کردم میگم P2 رو بفرست توی خروجی. پس اینجا لاین P2 که مقدار 10 روش ست شده، یعنی سرعت 10 میره توی بلوک بعدی، پس این بالا سرعت 0، اینجا سرعت 10. و به همین ترتیب اگر میدل رو من تنظیم بکنم با فشار دادن کلید دوم، سویچ دوم، آن آف کردنش، این بلوک ست ریست باعث میشه که من توی مقدار خروجیم بیاد اینجا و توی مالتیپلکسر هم های و لو تنظیم کردم که P3 که عدد 15 بره تو خروجی به این شکل، و به همین ترتیب برای سرعت بالا 2 تا های گذاشتم که لاین 4م 25 رو بده تو خروجی. بنابراین من اینجا توی این بلوک جمع کننده‌ای که اینجا درست کردم میگم مقادیر B1 و B2 و B3 و B4 جمع زده میشه و تو خروجی قرار داده میشه. B1 از بلوک 0 میاد که مقدار 0. اگر بلوک اسپید لو فعال بشه مقدار B2 میشه 10 و با 0 جمع میشه. بلوک 3 در واقع این بلوک اگر فعال بشه اسپید میدل میاد و B3 من 15 تا بهش اضافه میشه و در نهایت اگر بلوک آخر V4 که اسپید های من فعال هست 25 تا عدد دیگه هم به این اضافه میشه و جمع اینا با فعال بودن هر سه تا عدد 50 میره توی VW4. VW4 همون جاییه که من فرکانس رو میتونم باهاش نشون بدم. پس من اینجا VW4 فرکانسی که اینجا متصل کردم اون فرکانسه. حالا نکته مهم دیگه ای که وجود داره اینه که با این کلیدا علاوه بر این که توی مالتیپلکسر من دیتا میره، من یک کیوی رو هم 1 و 0 میکنم. 1 و 0 شدن این کیو معادل با این هستش که من ورودی دیجیتال درایو رو 1 و 0 میکنم یا اون اسپیدا رو دارم به صورت سخت افزاری تنظیم میکنم. پس اینجا این مقدار ساخته میشه. حالا با توجه به این مقداری که اینجا ساخته میشه من باید بتونم موتور کانوایرم رو هم سرعتش رو تغییر بدم. همونطوری که گفتیم مقدار سرعت 0 معادل ولتاژ 0 هست و 50 هرتز معادل 10. پس اگر من از یک بلوکی استفاده کنم که مقداری که اینجا خوندم رو ضرب در 20 بکنم و توی VW6 بریزم، این مقدار سرعت موتور من رو متناسب با سرعت درایو تغییر میده. پس این VW6 رو اگر اینجا در نظر بگیرید، توی درایو هم من اینجا رولر کانوایر به VW6 متصل شده که دقیقا متناسب با این ولتاژ هست. برای بخش مربوط به شمارنده ما اومدیم از سنسور استفاده کردیم و یک مدار ریست. پس V12 و V0.7 رو یه بار دیگه ببینیم. V12 برای ریست کردنشه، V0.7 هم سنسور منه. چیکار میکنه؟ هر موقعی که V0.7 یعنی سنسور من سنس کرد با یه دونه آف دیلی تایمر، من یه دونه کانت انجام میدم تو این بلوک
و چون مقدار ریستش به V1 وصل شده، هر موقع که این ریست هم فعال بشه مقدار خروجی صفر میشه. دایرکشنش هم چون میخوایم رو به آپ یا بالا بشمریم به لو وصل کردیم و در نهایت مقداری که برای اینکه بتونم مقدار کانترم رو نشون بدم از یک بلوک به این شکل استفاده کردیم. بلوک ماتماتیک اینستراکشن کاری که انجام میده اینه که مقدار کانتر رو میگیره و من با 3 تا صفر دیگه جمعش میزنم که بتونم مقدار کانترم رو انتقال بدم به حافظه VW8 و VW8 همون حافظه ای هستش که توی نرم افزار فکتوریایی من به کانتر متصلش کردم. این برنامه رو تا این قسمت میشه مربوط به کارهای در واقع کنترلی. یه قسمتی هم ما این بالا در نظر گرفتیم برای اینکه بتونیم مقادیر رو روی نمایشگر لوگو هم نشون بدیم. اومدیم روی نمایشگر لوگو هم یه صفحه به این صورت دیزاین کردیم. مثلا اینجا نوشتیم مهان نگاه افزار فکتوری آیو تست، اینجا مقدار فرکانس و مقدار کانتر رو هم اینجا روی صفحه لوگو من میتونم نشون بدم. بنابراین با این کار کل سیستم من میتونه به سادگی ران بشه. یک بار دیگه برنامه رو ما اجرا میکنیم. سرعت رو من بذارید این رو 0 بکنم. من سرعت رو میذارم رو 10 هرتز. اینجا همونطور که ملاحظه فرمایید هم درایو داره، موتور داره با سرعت 10 هرتز حرکت میکنه و اگر من بیام اینجا قسمت داکال تگز رو بزنم مقدار در واقع کانوایر من رو عدد 2 هست که نشانگر فرکانس 10 هرتز هست. اگر من اینو یه ذره ببرم بالاتر، الان 25 دقیقاً عدد 5 هستش که نصف 50 هرتز هست این عدد. و همونطور که ملاحظه می‌فرمایید سرعت خط زیاد میشه. باز به 50 هرتز میرم، این عدد روی 10 میره که با ماکسیموم سرعت حرکت میکنه. اینجا همونطور که ملاحظه می‌فرمایید قطعات دارم با سرعت بیشتری حرکت میکنم. میتونم فرمان استاپ رو از اینجا صادر بکنم. موتور من استاپ میشه، خط من متوقف میشه و مجددا استارت با فرکانس 10. اگر بخوام مقدار این کانتر رو هم ریست کنم کافیه با دکمه ریست این مقدار رو ریست. این مواردی بود که برای یک نمونه از اتصال نرم افزار فکتوریایی به درایو با PLC لوگو ما انجام دیدیم که حالا شما میتونید با تغییراتی که مد نظر خودتونه امکانات مختلف دیگه‌ای رو هم به این مجموعه اضافه بکنید و آزمایش‌های متعدد رو باهاش اجرا کنید.